در دنیایی که عشق و خون به هم گره خوردن، هر تصمیمی بهایی سنگین داره. درود، دیبا نوروزنژاد هستم. به قسمت 16 سریال شهر دور خوش اومدین. اگر میخوای ویدیوهای بعدی رو از دست ندی، حتما کانال رو سابسکرایب کن. آلیا بعد از اینکه این صحنه رو میبینه میره توی دستشویی و یادش میاد که از جهان پرسیده بود که آیا با کسی در رابطه هستی یا نه؟ و جهان بهش گفته بود که با کسی ارتباط ندارم. از دستشویی که میاد بیرون، جهان میخواد براش توضیح بده و آلیا میخواد بره به شام شبش برسه که بیشتر از این مجلس خراب نشه. ولی وقتی که با دمیر روبرو میشه، تصمیم میگیره که برگرده خونه. ماشین قدی رو بر میداره و جهان هم به دنبالش میفته و وسط راه میپیشه جلوی ماشین آلیا و آلیا مجبور میشه که توقف کنه. جهان میره میشینه توی ماشینش و با هم دیگه سر این موضوع بحثشون میشه. آلیا میگه برام مهم نیست که با کسی رابطه داشته باشی یا نه، ولی من ازت پرسیدم و تو به من دروغ گفتی. جهان میگه من قبل از تو یه زندگی داشتم، رابطه ای داشتم، ولی وقتی که با تو یه دفعه ازدواج کردم دیدم که درست نیست که این رابطه رو ادامه بدم و خواستم که تمومش کنم. ولی وقتی که تو به من گفتی که اگر تو با یکی دیگه رابطه داشته باشی من میرم توی رابطه، نتونستم بهت بگم. آلیا متوجه میشه که رابطه جهان و مینه 6 سال طول کشیده بوده و به جهان میگه تازه اون زن جون من رو هم نجات داده. وقتی که یکم آروم میشن تصمیم میگیرن که برگردن به سمت خونه. ازگان مست میاد خونه و میخواد با ناره رابطه برقرار کنه که یه دفعه بیهوش میشه. فیدان خیلی ناراحت و مضطربه به خاطر نبودن زرین. زرین و کایا دارن شبشون رو میگذرونن و به فکر ازدواج فرداشون هستن. کایا انگشتری که توی نوجوانی موقعی که عاشق زرین شده بود براش خریده بود و دست زرین میکنه. آلیا زودتر رسیده خونه و صداقت فهمیده که با جهان مشکل پیش اومده. وقتی که جهان میاد ازش میپرسه در مورد اون زن فهمیده، ولی جهان نمیخواد هیچ صحبتی بکنه. بعدم رو میکنه به مظفر و میگه اون آدمایی که مینه رو بردن رسوندن و اخراجشون کن. آلیا از اتاقش میاد بیرون و به صداقت میگه تا جایی که فهمیدم شما هم میدونستین. خب مینه میتونست براتون نوه بیاره، دیگه چرا خواستین هوو بیارین؟ صداقت میگه برای اینکه مینه بچه داشت. یه زن بیوه نمیتونه برای من نوه بیاره. جهان میره توی اتاق و به آلیا میگه من اگر میخواستم با مینه ازدواج کنم منتظر مادرم نمیموندم، ولی نخواستم. آلیا میگه وسایلمو جمع میکنم و میرم اتاق دنیز میخوابم. نمیخوام به زنی که دوستت داره بی احترامی بکنم. مینه دائم زنگ میزنه به جهان که باهاش صحبت کنه ولی جهان جوابشو نمیده. صبح که آلیا بیدار میشه میبینه که جهان اومده دنیز رو بغل کرده و دوباره با هم دیگه بحثشون میشه سر این که جهان میخواسته او رو از بیمارستان بیرون کنه. مینه پیام میده به جهان که نمیخواستم اینطوری بشه، معذرت میخوام. اور میاد داخل اتاق مینه که سر صحبت رو باهاش باز کنه و بفهمه که چی شده بوده. مینه میگه میدونم که جریانات دیشب رو دیدین. اونی که بهش خیانت شده من هستم. من بین زن و شوهری قرار نگرفتم. قبل از اینکه آقا جهان با آلیا خانم ازدواج کنن ما با هم رابطه داشتیم. ازدواجشون هم واقعی نیست. صداقت آلیا رو صدا کرده توی اتاقش و آلیا بهش میگه با من کار داشتین خانم خان؟ صداقت میگه پس فهمیدی که کی رئیسه و کی نوکر. بشین. بهش پیشنهاد میده که از جهان طلاق بگیره و یکی از اتاقای عمارت رو برای خودش درست کنه یا اینکه اگر میخواد بره توی یه عمارت دیگه زندگی کنه و آخر هفته هم جهان رو ببرن پیشش. و به آلیا میگه جهان میتونه با زنای دیگه ارتباط داشته باشه و مجبور نیست که بهت بگه. آلیا میگه همش تقصیر شماست. اگر اون روز که بوران و خاک کردم میذاشتین من برم اینطوری نمیشد. من الان به جز این که میخوام به زندگی سابقم برگردم چیز دیگه این نمیخوام. آلیا موقعی که داره میره بیمارستان خریدایی که برای زرین و کایی کرده بودن رو میده به قدیر و میگه یه جوری از بیمارستان میام بیرون. ناره وقتی زنگ میزنه به جهان که از کایا خبر بگیره متوجه میشه که دیشب چه اتفاقی افتاده. آلیا میره بیمارستان و مینه میخواد باهاش صحبت کنه. میرن توی اتاق آلیا و آلیا میگه مینه خانم شما منو دعوت کردین به خونتون. گفتین با یه مرد متأهل رابطه دارم. چرا اصل موضوع رو نگفتین؟ مینه میگه به خاطر اینکه جهان نمیخواست که شما بدونین. همیشه این موضوع رو با خشم رد میکرد.
من به خاطر رابطم با جهان یه مجبوریتایی دارم مثل شما. من حتی وقتی که ازدواج کردیم فکر کردم که دیگه نمیتونم ادامه بدم و خودکشی کردم. ولی جهان گفت که احتمال نداره هیچ وقت رابطه بینتون واقعی بشه. آلیا میگه به خاطر چیزایی که تجربه کردین متاسفم. بله، جهان درست گفته، ازدواج ما واقعی نیست. کاشکی که از اول رابطتون رو میدونستم و همچین شب مزخرفی رو تجربه نمی‌کردیم. به علاوه از اینکه جونم در خطر بود و نجاتم دادین ممنونم ازتون. ناره توی راهرو مینه رو میبینه و شروع میکنه بهش حمله کردن، ولی آلیا میاد و ناره رو با خودش میبره. مظفر همه دوربینای فرودگاه رو چک کرده و به جهان میگه کایا اینا از کشور خارج نشدن. ارول میگه خالصم دستگیر شده و میره به همون زندانی که اجمل هست. اجمل از انفرادی در اومده بیرون. اجمل وقتی که داره با شاهین تلفنی صحبت میکنه خالص رو میبینه و از ماجرا مطلع میشه. ناره سعی داره که آلیا رو آروم کنه و به آلیا میگه وقتی که داداشم میخواست مینه رو ترک کنه مینه اون فلش رو گذاشت توی کیفت. کایا و زرین لباساشون رو پوشیدن و آماده شدن برای عقد. اور تندیسی که برای آلیا داده بودن و جامونده بوده رو براش میاره و آلیا ازش میپرسه چرا اون پیشنهاد کاری که خیلی خوب بود و رد کردین. اور میگه به خاطر اینکه پول برای من همه چیز نیست. بعدش هم حس میکنم که اینجا خوشحالترم. آخر وقت آلیا با یکی از همکاراش هماهنگ کرده که لباساشو ببره توی اتاق زایمان که بتونه از دست محافظش در بره و سوار تاکسی میشه که خودشو به عقد کایا و زرین برسونه. آدمای شاهین بهش خبر میدن که توی دیاربکر یه مراسم عقد به اسم زرین و کایا گرفته شده. آدمای صدات هم بهش همین خبر رو میدن. ناره میاد پیش جهان که راجع به آلیا صحبت کنن. از اونور مظفر خبر عقد کایا و زرین توی دیاربکر رو میده و همه به اون سمت میرن. صداقت هم از آدماش مطلع میشه. زرین و کایا سوار ماشینشون میشن که برن ولی وسط راه با اکیپ شاهین و صدات مواجه میشن. پیاده میشن که فرار کنن به سمت بیابونا ولی همه به دنبالشون میرن و کایا اسلحه میکشه و آدمای صدات هم همینطور. آدمای محمود زرین رو میگیرن و کایا رو هم دستگیر میکنن. محمود به سمت کایا اسلحه میکشه و دمیر شروع میکنه به فیلم برداری کردن با گوشیش. تمام خانواده کایا هم از راه میرسن و صدات آلیا رو گروگان میگیره و به روش اسلحه میکشه. جهانم به سمت صدا اسلحه کشیده و دمیر هم همچنان داره فیلم برداری میکنه. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایکو بزن که ادامه بدیم. شاهین میره جلوی محمود رو بگیره که به سمت کایا شلیک نکنه. توی درگیریشون تیر شلیک میشه و محمود از پا میفته و همون موقع هم پلیسا سر میرسن. دونه دونه از افراد بازجویی میکنن. بیرون کلانتری صداقت به آلیا میگه همش تقصیر توه. قدیر میگه زنداداش گناهی نداره. جهان به قدیر و آلیا میگه بعدن به حسابتون میرسم. زرین اظهاریه داده که به خواست خودم فرار کردم و کایا رو آزاد میکنن. اما شاهین رو میبرن به بازداشتگاه. صداقت پسرش رو بغل میکنه و فیدان میگه این چه عدالتیه که تو پسرتو بغل میکنی ولی پسر من به خاطر شماها بره زندان؟ صدات هم میاد و میخواد باهاشون درگیر بشه و میگه کل آلبورا به دست من میمیرن. جهان کایا رو میبره و دمیرم فیدان و زرینو. جهان میره ملاقات شاهین و میخواد باهاش دست برادری بده و میگه حالا که برادری رو انتخاب کردی بیا با هم باشیم. شاهین میگه تا زمانی که حقم رو بهم پس ندی باهات دست نمیدم. جهان میگه باشه ولی من بازم یه کاری میکنم که از زندان بیای بیرون. دمیر فیدان و زرین رو میرسونه خونه و فیدان از زرین میپرسه نکنه کایا بهت دست زده. بهت نزدیک شده؟ اگر اینطوری باشه خودم میرم میکشمش. زرین میگه نه بهم دست نزده و فیدان انگشتر زرین رو از دستش در میاره. ارول به جهان زنگ میزنه و میگه شاهین زندانی شد. جهان میگه به صدات پیشنهاد خونبهای بالایی بدین. وقتی که شاهین وارد زندان و بند اجمل میشه اجمل میگیرتش به کودک زدن و بهش میگه چرا همچین کاری کردی؟ جای اینکه تو کایا رو بکشی زدی محمود بزرگترین شریک منو کشتی. الان خالصم اینجاست. چطوری میتونی رئیس آلبورا بشی؟
شاهین میگه اگر قرار اینجوری بخوام رئیس بشم و وجدانم رو ببازم نمیخوام. توی خونه صداقت به کایا میپره که تو اون دختر رو فراری دادی و داشتی میمردی. خودمون دردسر کم داشتیم، حالا صدات کثافت و طایفش هم دنبال خونخواهی میافتن. کایا میگه من از زرین دست نمیکشم و صداقت میگه اگر بخوای اینطوری ادامه بدی میرم یه گلوله توی مخش خالی میکنم و میندازمش جلوی پات. ناره به مادرش میگه اینطوری نکن، میره دختره رو فراری میده. صداقت میگه اگر فراریش بده واقعا میرم این کار رو انجام میدم. به آلیا میگه تو میدونستی که اینا کجا هستن و به ما نگفتی و سکوت کردی. بعد از رفتن آلیا جهان به مادرش میگه دختر خودشو انداخت وسط، نزدیک بود که بمیره. از نظر این دختر کار درستی انجام داده ولی اون نمیدونه که وسط زمین مینگذاری شده است. بعدم میره توی ایوون و به کایا میگه پسر باید متوقف بشی. کایا میگه داداش نمیشه. من و زرین دیگه با هم همبستر شدیم و مال هم شدیم. ناره بهش میپره و جهان آرومشون میکنه و بعد از رفتن ناره کایا به جهان میگه داداش من مثل تو نمیشم که مریم رو رها کردی و رفتی. جهان از عصبانیت یه چک میزنه تو صورت کایا. بعدم میره توی زیرزمین سراغ قدیر. با مشت میکوبه روی میز ولی هیچ چیزی به قدیر نمیگه و میاد بیرون. قدیر توی خودش خورد میشه و میگه این کاری که با من کرد از مردنم بدتر بود. کاش حداقل سرم داد بیداد میکرد. جهان میره توی اتاق آلیا رو شماتت میکنه به خاطر این کارش رو با هم دیگه بحثشون میشه و بحثشون کشیده میشه به مینه و اینکه چطوری اون فلش رو تونسته از جهان پیدا کنه. حتما جهان رفته اونجا پیشش بخوابه و اینکه رمز چی بوده که مینه میدونسته. حتما رمز اسم مینه بوده. جهان میگه رمز و بوران گذاشت، من نذاشتم. و یادش میاد که از دوست بوران وقتی که پرسیده بوده رمز چیه، بوران گفته جهان با قلبش رمزو باید باز کنه. آلیا میگه هر دوتا شوهرام مدام به هم دروغ میگن و گولم میزنن و من اینو از طریق دوست دختر شوهر فعلی میفهمم. مینه دائم زنگ میزنه و جهان میره توی اتاقش گوشیشو میکوبه به دیوار و وسایلشو میپاشه به هم. آلیا هم گردنبندشو در میاره و میذاره روی میز کنار تخت. قدیر بهت زده شده و حتی غذا از دست پاکیزه هم قبول نمیکنه که بخوره. جهان گردنبند آلیا رو باز میکنه و میبینه که هنوز اونور خوابش خالیه و میگه پس برای چی اینجا عکس خودشو نذاشته؟ صبح ارول به جهان خبر میده که صدات خونبها رو رد کرده. خون جلوی چشماش رو گرفته. دنیز زودتر بیدار میشه و میاد پیش جهان و آلیا هم با اومدن صداقت بیدار میشه و صداقت میخواد بدونه که آیا روی پیشنهادش فکر کرده یا نه که با اومدن جهان به مقصودش نمیرسه. مظفر به جهان زنگ میزنه و میگه ما نتونستیم جلوی کایا رو بگیریم ولی قدیر کنارشه. داره میره دنبال زرین. جهان با قدیر صحبت میکنه و به سمت ماشین اونا میره. صدات با آدماش جلوی ماشین کایا رو میگیرن و شروع میکنن به تیربارون کردنشون. کایا هم پیاده میشه و با همدیگه درگیر میشن و وقتی یه مظفر جداشون میکنه و میخوان سوار ماشیناشون بشن، صدات میخواد کایا رو زیر بگیره و قدیر و کایا رو پرت میکنه به اون سمت ولی ماشین به خودش اصابت میکنه. به جهان زنگ میزنن و قدیر ازش طلب بخشش میکنه و قدیر رو بلند میکنن که خودشون برسوننش بیمارستان. زندان بند به شاهین میگه ملاقاتی داری و وکیلت اومده. ناره رفته دیدنش و مخصوصا اینطوری گفته که اجمل نفهمه. ازش عذرخواهی میکنه که فکر کرده که شاهین برادرش رو میکشه و دستای شاهین رو میگیره و میگه از اینجا میای بیرون و باز مثل سابق میشی. شاهین میگه ناره اگر من رئیس آلبورا بشم باز هم کنارم میمونی؟ ناره دستاشو میکشه و شروع میکنه به اشک ریختن. قدیر رو بستری کردن و مینه میاد بلا به دور میگه و آلیا هم ویزیتش میکنه. یه بسته از سمت صدات میاد برای فیدان و وقتی که باز میکنن میبینن که توی جا حلقه‌ای یه فشنگ هست. دمیر میگه این به معنای اینه که صدات میگه شاهین رو زنده نمیذارم. حال فیدان خراب میشه و میبرنش رو مبل میخوابوننش و قبل از اینکه دمیر بخواد از خونشون بره بیرون با زرین صحبت میکنه و به زرین میگه من فیلم گرفتم از همه اتفاقاتی که افتاده و میتونم شاهین رو بیارم بیرون. ولی در ازاش میخوام که تو با من ازدواج کنی.
میتونیم با همدیگه مانع کشته شدن داداشت بشیم. کایا یا داداشت. زرین با عصبانیت دمیر رو بیرون میکنه و دمیر پیش خودش میگه همونطوری که شیدا رو از من گرفتن منم زن کایا رو ازش میگیرم. به پدرشم زنگ میزنه و میگه بابا تدارکات عروسی رو ببین که من دارم ازدواج میکنم. مینه تو راهرو آلیا رو میبینه و باهاش صحبت میکنه و به گردنش نگاه میکنه. آلیا میگه آره ببین در آوردم. وقتی که آلیا میره روی تراس اور براش قهوه میبره و آدم جهانم به جهان که توی بیمارستانه خبر میده. اور به آلیا میگه چیزی که شما چند شب پیش دیدین و منم دیدم. من فکر میکنم که آقا جهان در حقتون خیلی بی‌انصافی کرده. جهان میاد روی تراس و میگه مرتی که چطور میتونی اسم منو به زبون بیاری؟ به تو چه که من ناحقی کردم یا حق کردم؟ دیگه تو رو کنار زنم نبینم. آلیا آرومش میکنه و میبرتش پایین. میرن تو اتاق آلیا و شروع میکنن به دعوا کردن. شبشون با جدایی و ناراحتی میگذره و صبح آلیا پاکت آماده کرده و میره به یک کافه. آدم جهان بهش زنگ میزنه که خبر بده و آلیا گوشی رو ازش میگیره و میگه جهان میدونی که من الان کجام؟ بیا اینجا کارت دارم. وقتی که جهان میاد پیش آلیا مینم از راه میرسه و آلیا میگه بیشتر از این نگرانتون نمیکنم. این توافقنامه طلاقه. آماده کردم و میتونی بخونی و امضاش کنی. مینه متحیر مونده که اینجا چه خبره و جهان میگه نیازی نیستش که بخونم. پایین برگه رو امضا میزنه. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظر شما آلیا برای امتحان کردن جهان این کارو کرده یا اینکه واقعا میخواد جدا بشه؟ تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.